سلام و درودی به پایان بر کل شمایان دوستان بینندگان و مخلصان دائمی شبکه سفرخان تیوی. روزی هر یک شما بخیر شدی باشد دوستان عزیز و ماه شریف رمضان باز یک بار دیگه به هر یک شما مبارک باشد دوستان. و در نوار امروزه ما مثل هر وقت دوستان عزیز ریمونتی نو با والیک و چخلی دیده ایستاده شما دوستان، یعنی خانه شپکیلوفکا زگیه تمام های بالا شپکیلوفکا از ما ریمون میکنیم با والیک گل میپرتویم یعنی دوستان. و کسانی که مهمونین در کانال ما حتما ابونه شین و دوستان عزیز در کانال ابونه شین، اما زنگوله را گریان مونه تا به ویدیوی آینده ما با خبر باشه دوستان عزیز. و همین خانه را از ما گل میزنیم والیقتی گل ما سویتی کبوتی عثمانی دوستان و یکی از بهترین گلای و سویتی کبوتی عثمانی زدی سیمش گلی پد ابای دوستان و بسیاری پد پیچکا و بسیار تر همی گل مخلص داره دوستان عزیز. و بسیاری هم نایستونن که همی گل با ایکی خریداری کنیم یا که نومرش چنده دوستان عزیز، نومرش 25 و میتونه از سروی مطریاتون خریداری کنین. اگر که نیفتین گل دوستان نومره هم بالای اکران ده در آخر ویدیو میمونم، نومره را میتونین همون نومره در زنگ بزنین یا در واتساپ ایمو بنویسونین کدام گلی که معقول تونه میتونین ایمو خریداری کنین دوستان. و گلوی ما در صفحه هم داره غیر لیلنوبود دیگه شهر نوحیه در صفحه داره دوستان عزیز، میتونین در واتساپ ایمو بنویسونین اشوتی نرخ نو با چخچق میکنیم دوستان. و بسیاری گفتین که اکا امو گلو را میزنی و معلوماتی پره ما در نمیتی دوستان عزیز. معلوماتی پره همی گلزنی را من در نواره پیشینه گفته بودم که این گلزنی یگان سکرت نداره دوستان. شما فقط امورسی را نه غوص نه جید که تیار نکنین، نرمال نی تیار کنین تا به غوص باشه رنگ شکیدگی واری میاد گلوی زدگیتون و اگر جید که باشه تیاگ میته گلوتون نیتو میاد دوستان. با همین خاطر امورسیش نرمال نی بشونین و بعدا میتونین شما هم نمخیل گل بزنین. و بسیار یاد نویسونین که ما پاپروبیت کیم راست نزدیم گله یا که گلو ما کجلا اومد باینو شوف اومد ایخدت راست های گلو. و بسیاری شما بردارون میتونین اوگلوی خانه تون راست نباشه او رو اونی را بگیرین ای تنه هم اوگل 3 سانتی متر یا 5 سانتی متر ای اوگل ادنیتکا بمونین ای تحت تو را او رو اونی خط بکشین 4 اوگلوش راست کنین دوستان دو طرفشه و بعدا با همون خط تنه با تنه خط میتونین گل بزنین و دوستان هیچ وقت گل زازور بینوش نمونین، گلو را جاوس بزنین بعد جاوس نزنین دوستان که ایش در بالای ایش بیویا گلو هم قد جاوسش بزنین که ایش تو بی شوف نتا بینوشون خط نتا وقتی اگر دورتر زدی بینی گلو را شوف دادی گل راست زدن نمیتونی دوستان. با همه خاطر گلوتون شوف نه اگر همون خطی که او رونی خطی راست میکنین میتونین با همون خط رون بزنین گلوتون نیتون نمیوید دوستان. و بسیاریات میگن که چی با همین ولی که هر ریاده تومتی همین ریاده تو را میره تا با تومتی دیگه خیل میزنی. و دوستان عزیز ایجا گلو را ریگروف میکنیم یا کم ریاده گل موندی دیم ریاده جای به گل میمونی همین نست که توری میکنی با سیم ریاده گل میمونی چهارم ریاده جای به گل هم خیل گلو را ریگروف میکنی که شد پاسابلیام بیا کگ ابوی وری تک زیگزاکی رون بیا. و اگر شما نکنین ریگروفکا گلوتون هم نخیلی خویدگی وری تو میویا و هم یک بعضش راست میویا کجلا میویا و همین خاطر میتونین گلو را ریگروفکا کنین هم خیل بزنین دوستان. و در همین خانه دوستان خانه 7 و 3 4 لیتر امورسیای کبوتی عثمانی و یک قطی کلی پیوا و 6 دانه کولری کبوتی عثمانی راست خود چیدگی در همین خانه دوستان و یک ستیلچه لگ دانه زرحل این دوستان ریمونتی نویمون هم قدر راست شدگی هر یک شما میتونین هم خیلی ریمون کنین و فکر عقیدتون هم میتونین در کامنتاریا بنویسونین دوستان. فکر شما را انتظارم در کامنتاریا و دستگیر رو فراموش نکنین چون که دستگیر شما پیشروی ما دوستان. حتما در کانال ما ابونه شین و همون زنگوله را گریان مونین و اگر امکانیتش باشه باز یک بار در ایمو یا واتساپ تون ویدیو ما را پدیل سکنین دوستان. و کسانی دارم خیریمون معقوله میتونن در نمره این بالای اکران موندگی زنگ بزنن چخچق میکنیم نشد نرخانه و دوستان.